خوش آمدید محترم سلیم زاده به استودیوی رادیو آزادی در شهر دوشنبه. تشکر. و استاد عزیز، نخست تأثیرات یا برداشت شما را از این برنامه، از این گفتگوی مستقیم می‌خواهیم داشته باشیم. درود و خوشحالی و برای کار به یکایک شنوندگان رادیوی آزادی. می‌خواستم در ابتدا به شما اظهار سپاس کنم برای اون فرصتی که در اختیار ما گذاشتید و پرسش‌ها هرچند که از نگاه موضوع مختلف بودن ولی به ما رسیدن تا جایی که قوه و توانایی ما اون امکان میداد به اون سوال‌ها جواب دادیم. من این اقدام را شایسته تحسین میدانم و این گونه صحبت‌ها گمان میکنم که برای پیشرفتی کار در همه بخش‌ها، در همه نهادها یک تکانی خواهد شد. تشکر جناب سلیم زاده و میخواستم چند سوالی را به طور رمزی در اینجا مطرح کنم. به نام سوال داده است که سلام وکیل مردمی سلیم زاده، خیلی متشکرم که فرصتی را اختیار خواننده و سامع رادیو آزادی قرار داده. فعلا قسمی از افراد هوشمند مردم ما پارلمان و وکیلان این نهاد را یک مرکز اشارتی مینامند، زیرا در تصمیم گیری های کسبیتان مستقلیت ندارید. اگر نظر این جانب را باطل حسابید، پس چرا 63 وکیلی که هر ماه از حساب بودجه کشور $45,000 خرج می‌گردد و از منافع مردم دهه کشتیپه دفاع نکردند؟ و در ادامه سوال دیگری هم دارد که چند وکیلانی که نشست‌های ویرتوالی با تورنمه‌های خواندنی نظیر تاج نیوز و رادیو آزادی برگزار کردند، خودشون اقرار شدند که با موافقه با شکرجان ظهوروف یعنی با اونها موافقه کرده و سپس رضایت دادند. آیا شما آقای سلیم زاده این نشست را هم با موافقه رئیستان دایر کردید؟ تشکر از این برادری بینام. وکیلان مجلس نمایندگان و شخصانی که از این دیار از ناحیه رودکی وکیل هستند خیلی تلاش کردند، با مردم صحبت‌های طولانی داشتند. من شاهد بودم که مردم را گروه قبول می‌کردند، مصلحت کردند، مشورت کردند، خلاصه یک راهی حل مسالمت‌آمیز این مسئله را یافتند. دولت هم کمک می‌کند که اونا خانه‌های نوشون در جایی که قانونا برایشون جدا شده است بسازند. خب راجع به سوال دیگر، هر یک وکیل مجلس نمایندگان در صحبت، در دادن مثلا اخبار، در مصاحبه، در گفتگو با روزنامه‌نگاران، با مطبوعات و وسایل اخبار اختیار دارد، صاحب اختیار است. تشکر زیاد استاد. و همچنین نام یوسف از وخان. محترم عالم سلیم زاده، فکر شما را همچون وکیل پارلمان میخواستم فهمیدن. سالهای اخیر شماره مهاجران ناعلاج از تاجیکستان برای یافتن کار خیلی زیاد شده است. سبب زیاد شوی و کدام راه پیشگیری را شما پیشنهاد میکنید؟ مهاجرای مهنتی ما بیشتر در روسیه کار میکنند. به خاطر یک چیز است، به خاطر اینکه ما در روسیه به خاطر اون زبان روسی را دانستن ما فقط یافتیم میزنیم در روسیه را. اگر در صورتی صاحب کسب بودن، بهتر و خوبتر دانستن زبان، ما میتوانستیم کشورهای دیگری اروپایی را اگر برای کار انتخاب کنیم، این میدانید هم از چند جهت به ما یعنی به مهاجری مهنتی تاجیک نفع داشت. خب البته ما هم میخواهیم که مردمی ما بیشتر در خودی تاجیکستان مانند. اینا مردمی هستند که مثلا برای امروزی تاجیکستان هم خیلی ضرورند. بهترین نیروها، این قوه و توانایی را اگر ما توانیم که با تولید کارخانه‌های نفت در کشور اگر از اون استفاده کنیم، این به نفع خودی تاجیکستان هم هست. تشکر استاد عزیز و برای آنکه دعوت ما را پذیرفتید و در این برنامه اشتراک کردید و به سوال‌های شمار خوانندگان و استفاده برندگان سامانه رادیو آزادی پاسخ گفتید. و شما سپاس و تشکر فراوان. به شما نیز تشکر زیاد و امیدوارم که این صحبت ما، این نشست ما اولین و آخرین نباشد.